خب امروز میایم جاینز میخوانیم در MySQL که چطور ما بین تیبل های خود قبلا ما خوانده بودیم که چطور توسط پرایمری کی و فارین کی ما ریلیشنشیپ بین تیبل ها به وجود میاریم. اما حال ما چطور میتونیم که وقتی که یک ریلیشنشیپ به وجود آمد چطور همون دیتای از او را تمامش یک جای رید کنیم و یا هم دریافت کنیم و یا هم بخوانیم. خب میایم در SQL اول یک تیبل جور میکنم، میگم که create یک تیبل به نام orders، یک تیبل به نام orders میخوایم جور کنم و اینجا میگم که اول order ما چی داره؟ ID داره. میگم که اینتیجر هست، پرایمری کی هست، درست، و auto increment هست. auto increment اینجا کاما میدیم و بعد از او چی هست؟ میگم user ID داره. کدام یوزر؟ ایره order میده، ای هم از اینتیجر. بعد از او داریم product ID کی هم از اینتیجر. خب حالا میایم چی میکنیم که با یا فارین کی جور میکنیم، میایم که constraint چی بده برش؟ اول یک نام برش میدیم که fk user و بعد از اون میگیم که فارین کی کدام کالم user ID، درست، و این آیدی رو دیره بزرگ میکنم از میشه و بعد از اون میگم که رفرنس میکنه با یوزر، تیبل یوزر و با آیدی. اینا اینجا میگم دیگه کانسترنت ما رو جور میکنیم که کانسترنت fk product و بعد از اونجا میگیم که foreign key و بعد از اون قسمت نوشته میکنیم که user، قسمت باید اینی نوشته کنیم که product ID و بعد از اونجا رفرنس میکنه با product و بعد از اون در داخل از اون ID و یا هم products هستن. ولی کلیک اکزیکیوت کنیم ببینین تیبل ما کرییت شد، تیبل orders و بعد از اون میایم در قسمت insert اینجا میگیم که مثلا احمد یک آردر داده که آردر یک است و از اینجا میگیم که خان یک آردر داده که آردر 2 هسته و یک دانه دیگه هم اینجا کرییت میکنیم، مثلا میگیم اینی آردر هست اما یوزر نداره و این اکزیکیوت میکنیم. تمام شه و این اکزیکیوت میکنیم، دیتای ما ذخیره شد، یوزر آیدی 1 2 و یک دانش هم خالی. حالا میبینیم اینجا ببینین 3 دانه یوزر هست و اینجا هم دو یوزر ما آردر داره، یک یوزر ما آردر نداره. حالا میایم در تیبل یوزرز میایم جوین میکنم، میگم که سلکت کو از تیبل آردرز آیدی شه، درست است، و بعد از اون میگم ایره هز نشان بده هز آردر آیدی. بعد از اون فرام از کدام تیبل؟ از تیبل یوزرز. حالا در تیبل یوزرز خب ما آردر آیدی نداریم، این حالی ایجاست که ما استفاده میکنیم میگیم inner join کو کدام تیبل؟ تیبل آردرز. و بعد از اون میگیم آن، میگیم در تیبل یوزرز amir.id که هست او مساوی است با orders.userid، درست است. اینالی اینجا ما فقط چی کردیم؟ آیدی هایی که یوزرها داده او را نمایش دادیم. حالا بیاین ببینید اینی آردرها دو آردری است که یوزرها نشان داده. خب ما بجز از این میخوایم نام یوزرها بگیرم، در اول نوشته میکنم که users.name نام یوزرها نشان بده، درست، و اینجا کاما میتونم. حالا یک اکزیکیوت کنیم ببینید احمد که است آردر 10 داده و خان که است آردر 11 داده، درست است. اینی بود از inner join چی میکنه که دو تیبل ما رو وصل میکنه و تنها اونمو دیتای رو وصل میکنه که در خود تیبل در هر دو تیبل باشه، مثلا احمد و خان که است در هر دو تیبل است. یعنی اگر ما تیبل آردرز براتون نشون میدم، در تیبل آردرز ببینین آیدی 1 و 2 هست و در خود تیبل یوزرز اگر بیاییم در تیبل یوزر 1 و 2 هست، اما اینی یک دانش چی میگن نل هست و همچنان در یوزر اینی فانوس هم هست اما یاردر نداره، به اون خاطر نشان نداده. ای از inner join. دیگه جوینی که ما داریم او از left join، درست. پیش از او که left join رو بخوانیم ما چطور میتونیم اینجا پروداکت هم بیارم؟ اگر ما بیایم اینجا ببینین در تیبل آردرز ما پروداکت هم دارم، درست. ما میخوایم اینجا پروداکت هم نشان بدم، میره ادیت میکنم، میگم دیگه چی را بجز از این نشان بده، کاما میگم
products dot product name هم به من نشان بده. این حالی ما باز باید جوین کنم. بعد از او میتونم باز نوشته کنم که inner join کو درست inner join کو کدام تیبل؟ تیبل products درست که on در orders dot product id is equal to products dot id. و اگر آلی را اکزیکیوت کنیم ببینید احمد است، آردر در داده و 11 اینی پروداکت و اینی پروداکت. یعنی ما تا نیستیم که سه تیبل در عین زمان جوین کنیم. فقط چی از اینر جوین رو نوشته میکنین، اول تیبل اوله بعد از او اینر جوین تیبل دومه. حالا ببینید یوزر آیدیش در ای است، باز در خود آردر آیدی که است او پروداکت آیدی در آردر آیدی است. یعنی ما میتونیم که توسط اینمی اینر جوین چندین تیبل با هم وصل کنیم. اگر نفهمیدین دوباره براتون تشریح میکنم. گفتیم که سلکت کو اول از یوزر فقط نامش بگی، از آردرز آیدیش بگی و هز آردر آیدی، یعنی همون کالمش که است او را نامش تغییر دادیم به نام. اگر نامش تغییر ندیم او را به نام آیدی برمان نشان میده. و گفتیم که از products dot product name اینا را بگی از سه تیبل مختلف، از تیبل یوزرز، آردرز و پروداکت. گفتیم اینا تمامش از یوزرز بگی، یعنی مین اصلی تیبل ما کسب یوزرز است، چون که ما در تیبل خود یوزرز هستیم. صحیح. و بعد از اون میگیم که inner join کو آردرز. اول آردر inner join کو که یوزرز که است آیدیش مساوی است به orders.user_id. اینی دو دانه که است مساوی است. درست. بعد از گفتیم که products هم همراه جوین کو که در خود orders.product مساوی است با products id. وقتی که اکزیکیوت کنیم ببینین نیم اول آمد، بعد از order id که ما گفته بودیم که has order id نشان میده. و اینجا ببینین product name چون که این product name از اینجا گرفت. حالا تمام تیبل ها با چه شد؟ جوین شد. این بود از inner join. میریم left join میخوانیم.